امروز میخوام راجع به مزخرفترین، غیر منطقی ترین و تخم مرغی ترین قسمت مهاجرت پزشکان به سوئد، یعنی امتحان کنسکاپ یا دانش پزشکی تئوری صحبت کنم. بریم بالا با هم دیگه راجعش صحبت کنیم. سلام، من سپهر توییدی هستم. به کانال یوتیوب من خوش اومدین. خیلی وقت نبودم، حتما فهمیدین چرا. چند ماه درگیر امتحان کنسکاپ تئوری بودم و امروز گفتم دوباره شروع بکنیم و ویدیوهای پیج رو با هم دیگه از سر بگیریم. ببخشید من خیلی بی‌تربیت اول ویدیو رو شروع کردم. راستش هر چی فکر کردم نتونستم واژه‌های مؤدبانه‌ای پیدا بکنم که جان مطلب رو راجع به این امتحان کنسکاپ بتونه ادا بکنه. به خاطر همین دیگه شما بزرگی خودتون ببخشید. راجع به امتحان کنسکاپ میشه خیلی صحبت کرد و فکر میکنم چند تا ویدیو طول بکشه. من تقسیم میکنم. امروز میخوام راجع به ساختار کلی امتحان کنسکاپ صحبت بکنم. اینکه این امتحان چند بار در سال برگزار میشه، از چه قسمت‌هایی تشکیل شده و در انتهای ویدیو هم میخوام یک آمار، یه جدول خیلی شسته رفته راجع به تعداد نفرات شرکت کننده، بیس قبولی که چه نمره‌ای باید کسب بکنیم و درصد افرادی از شرکت کننده ها که در این امتحان شرکت میکنن و قبول میشن بهتون بدم که فکر نمی‌کنم تا حالا جای این یه همچین جدولی رو اینقدر جامع و شسته رفته دیده باشین و به معنای واقعی کلمه فکر میکنم خزان میکنید با دیدن اون جدول. به خاطر همین حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. حتما به این جدولی که من آخر ویدیو میدم و کلا این چند تا ویدیویی که راجع به امتحان کنسکاپ قراره براتون بگیرم با دقت نگاه بکنید، چون به نظر من امتحان کنسکاپ تئوری یکی از تعیین کننده ترین فاکتورها راجع به انتخاب مقصد مهاجرتتون باید باشه. دو سه تا نکته کوتاه بگم. من تمام این صحبت هایی که میکنم تا امروز، یعنی 25 اکتبر 2024 صادقه و بعد از این اگر احیانا دانشگاه اوما تصمیماتی رو تغییر بده، روندی رو تغییر بده که استاد گرفتن تصمیمات خلق الساعه است، بنده چیزی رو گردن نمیگیرم. نکته دیگه، من یک نفرم و یک نظر دارم. همیشه اینو گفتم. الزاماً نظراتم درست نیست، ولی من هر اون چیزی رو که به نظرم واقعیت و حقیقت داره میگم، بدون ذره‌ای که سعی بکنم بزرگ نمایی کنم. اما اگر فکر میکنید اینقدر صحبت‌های منفی، اینقدر تصویرهای سیاه از این امتحان دادن میتونه شما رو ناامید بکنه و شما به هر قیمتی که شده میخوای بیای سوئد، به خاطر همین واقعا بهتون توصیه میکنم این ویدیو رو نبینید. ولی بعدش از من گلایه نکنید که چرا اینقدر منفی حرف زدی، چرا اینقدر ناامیدمون کردی. من هر چیزی رو که به نظرم واقعیت و تجربیات خودم هست میگم. از این امتحان در مجموع از نظر من یک امتحان فوق‌العاده غیر منطقی، فوق‌العاده مزخرف و ناعادلانه است. اصلا این امتحان سخت نیست. اصلا سخت نیست. چرا میگم سخت نیست و ناعادلانه است، غیر منطقیه؟ چون وقتی یک چیز سختی بود باشه، ما میریم تلاش میکنیم و وقتی خیلی تلاش بکنیم اونو به دست میاریم. ولی این امتحان یه امتحانیه که من بعد از 3 بار شرکت در این امتحان، که خیلی صادقانه دارم بهتون میگم 3 بار شرکت کردم و در بار سوم این امتحان رو پاس شدم، این امتحان اصلا از نظر من سخت نیست، غیر منطقیه. شما هر چقدرم براش تلاش بکنین، هیچ تضمینی وجود نداره که حتما اگر من خیلی تلاش بکنم حتما این امتحان رو پاس میشم. نه، واقعا اینطور نیست. حالا ممکنه خیلی از این حرف من ناراحت بشن، میگن تو بچه‌ها رو ناامید می‌کنی، فلان می‌کنی، ولی این نظر من صادقانه. از نظر خودم دانش من در بار دوم و در بار سومی که این امتحان رو دادم با هم دیگه هیچ فرقی نمی‌کرد. هر کسی هم که فکر می‌کنه نه این امتحان سوالاش منطقیه، اگر خیلی بخونی حتما میتونی 130 تا 140 تا سوال رو بیا جواب بدی. من حاضرم بیار سوالا رو بذاریم رو میز با هم دیگه بشینیم راجع به این امتحان بحث. خب، امتحان کنسکاپ امتحانیه که سالی 4 بار برگزار میشه، تقریبا فصلی 1 بار. این امتحان مجموعاً 7 ساعت و نیم زمان میبره. در 3 قسمت برگزار میشه. یک قسمت کلینیکال که قسمت اول هست، یک قسمت پرکلینیک که قسمت دوم و قسمت آخر قسمت مقاله هستش. نکته‌ای که هست اینه که شما بین این 3 تا قسمت هیچ تایم استراحتی ندارید و بلافاصله بعد از تموم کردن قسمت اول وارد قسمت دوم میشید
و این خودتون هستین که باید یه جوری تایمتون رو تنظیم بکنید که سوالات رو زودتر تموم بکنید که اون وسطا چیزی میخواین بخورید یا استراحتی میخواین بکنید، خودتون باید این کار رو انجام بدید، وگرنه خود امتحان 7 ساعت و نیم یک سره هستش. اما قسمت به قسمت اول بخش کلینیکال هست. 5 تا کیس برای شما مطرح میشه، راجع به هر کدوم بین 4 تا 6 تا سوال ازتون میپرسن. یه چیزی بین 26 تا 28 تا گاهن 30 تا سوال در قسمت کلینیکال برای شما مطرح میشه و به این ترتیب هست که یه کیسی براتون میذارن، میگن مثلا یه کیسی اومده با این شرایط، با این سن و سال، الان چیکار کنیم برای تشخیص؟ خب این کارو کردیم، این نتیجه رو داد، مرحله بعدی تشخیص باید چیکار کنیم؟ خب حالا اول درمان چیکار بکنیم؟ مرحله بعدی درمان چیکار بکنیم؟ مرحله بین 4 تا 6 تا سوال راجع به هر کیس ازتون میپرسن. و نکته‌ای که در مورد این قسمت وجود داره بسیار تعیین کننده است در امتحانتون اینه که یک، شما در این قسمت نمیتونید به سوال قبلی برگردید، یعنی وقتی از سوال رد شدید دیگه نمیتونید برگردین عقب. و نکته دیگه این که برای پاس شدن در امتحان حتما باید نصف این سوالات رو جواب بدید. یعنی شما حتی اگه قسمت پریکلینیک و قسمت مقاله رو کامل هم جواب بدید، به نصف سوالات بالین جواب ندی امتحان رو پاس نمیشید. قسمت دوم قسمت پریکلینیکال هست. حدود 140 تا سوال بود، دقیقاً معمولا 140 تا سوال. این سوالا اینجا هیچ الزامی برای نصف و اینا وجود نداره و هرچند که اجباراً شما برای اینکه قبول بشی حتما باید نصفشو بزنید، بیشتر از نصفشو، خیلی بیشتر از نصفشو، ولی به هر حال الزام قانونی نداره. و نکته که هست اینه که شما هر چقدر که بخواید میتونید بین سوالا جلو عقب برید و هیچ محدودیتی از این بابت مثل قبلی ندارید. قسمت آخر قسمت مقاله هست. یک مقاله به شما داده میشه و راجع به اون مقاله 15 تا سوال ازتون میپرسن. البته خیلی وقتا هم یه تعدادی از سوالات این قسمت راجع به همون مقاله خاص نیست و یک سوالات کلی راجع به نحوه تحقیقات و چیزای آماری و اینا ازتون سوال میکنن. تا اینجای ویدیو اومدین، لطفاً ویدیو رو لایک کنید، لطفاً کامنت بذارید اگر هر سوالی دارید و برای دوستانی که دارن فکر میکنن به سوئد مهاجرت کنن حتما این ویدیو رو بفرستید، چون مطمئنم خیلی در انتخاب مقصد مهاجرتشون کمکشون میکنه. اما یه جدولی آماده کردم همونطور که بهتون گفتم، این جدول رو خیلی با دقت نگاه کنید، خیلی با دقت. بریم جدول رو ببینیم، من توضیحات رو خود جدول میدم. خب این جدول رو ببینید من 9 دوره اخیر امتحان رو براتون آوردم، تاریخ امتحان رو نوشتم، تعداد افراد شرکت کننده، درصد افراد پذیرفته شده، تعداد افراد پذیرفته شده و حد نصاب نمره قبولی که باید توی امتحان می آوردید. این 4 دوره اخیر رو که قرمز کردم دلیل داره. همونطور که می‌بینین درصد افراد پذیرفته شده در این امتحان کلاً خیلی پایینه و این مقدار در 4 دوره اخیر بسیار پایین‌تر اومده و خیلی اوضاع بدتر شده. شاید فکر بکنین توی این دوره آخر یه ذره باز بهتر شده، 23% افراد قبول شدن، در حالی که اینجا اگه نگاه بکنین تعداد افراد شرکت کننده خیلی پایین بوده نسبت به دوره‌های قبل. یعنی مخرج این کسب کوچیک‌تر شده که رقم بزرگتر شده، وگرنه این درصد اونقدر بالا نیومده. نکته‌ای که هست همینطور که می‌بینید در 4 دوره اخیر مجموعاً بین 30 تا 40 نفر از افراد قبول شدن و این رو در نظر بگیرید که این در شرایطیه که منابع در دسترس بچه‌ها بیشتر شده، بچه‌ها بیشتر نگران این امتحانن، بیشتر تلاش میکنن و ولی با وجود این تعداد افراد پذیرفته شده همچنان خیلی کمه. و نکته‌ای که جالبه اینه که با وجود این که درصد قبولی اینقدر پایینه ولی دانشگاه اوما همینطور بیس رو بالاتر و بالاتر آورده. و این برای من فقط یه مفهوم داره و اون اینه که دانشگاه اوما اصلا بر اساس شایستگی پزشکان رو نمیپذیره و ما رو قبول نمیکنه، بلکه بر اساس تعداد افراد مورد نیازش که همون تعداد بین 30 تا 40 نفره این کار رو میکنه و این خیلی ناعادلانه است. اونم در کشوری مثل سوئد که اصلا انتظار این چیزها نمیره. کاملا داریم میبینیم و خودتون رو در نظر بگیرید که مثلا در زمانهایی که چندین دوره پشت هم بیس حوالی 14 بود، 114 113 115 116 بوده، یه نفری میاد، یه نفرم نه، مثل خود من، مثل خیلی از دوستان من که در این امتحان فکر میکنم 116 تا 117 تا 119 تا زده بودیم و به یک باره بیس 6 تا بالا 5 تا بالا میره
ولی همچنان فقط 13% قبول میشه. فکر کنم ما حتی اگه بحث حالا توی ویدیوهای بعدی راجع به سوالا بحث میکنیم، سوالا رو هم کنار بذاریم و این زمان طولانی امتحان رو هم اینا رو کنار بذاریم، همین که فقط 13%، 17%، 20% توی امتحان پذیرفته میشن، همین که شما بیس رو بالا میبری که بیشتر از اون تعداد مد نظرت دانشجوها توی امتحان پذیرفته نشن، این نشون میده که این امتحان چقدر ناعادلانه است. مرسی که تا اینجا همراه من بودین، خیلی مخلصم. توی قسمت‌های بعدی راجع به این که ما چطور میتونیم این امتحان رو قبول بشیم، از چه منابعی باید بخونیم، حتما براتون توضیح میدم. به خاطر همین حتما همراه ما باشید. خیلی مخلصم. من دکتر سپهر توحیدی هستم.